سلام، به موزه ملی هنرهای اصفهان خوش اومدید. توی این ویدیو قراره با استاد فرشچیان و آثاری که در موزه دارن بیشتر آشنا بشیم. فرشچیان بنیانگذار مکتب خودش در نقاشی ایرانیه که پایبند به شکل کلاسیک همراه با استفاده از تکنیک‌های جدید برای توسعه دامنه نقاشی ایرانیه. نقاشی‌های قدرتمند و نوآورانه ایشون تلفیقی جذاب از عناصر سنتی و مدرنه که سبک منحصر به فرد ایشون در نقاشی هستش. اولین اثر تابلو نگاری ساقیا مربوط به سال 1342 خورشیدیه که با آبرنگ و گواش روی مقوا نقاشی شده. نکته‌ای که در این نقاشی جلب توجه میکنه یک بیت شعره که در سمت چپ پایین تابلو نوشته شده. این شعر کاملا با مضمون نقاشی هماهنگی داره. مستم ساقیا دستم بگیر، تا نیفتادم ز پا دستم بگیر. در اینجا ما شخصیت مرکزی رو داریم که با ژست متحرک و دست دراز شده شبیه به گوینده شعره که ناامیدانه به دنبال برقراری ارتباط یا آرامش از طریق نوشیدنه. پایین تابلو ظرف شرابی رو میبینیم که افتاده و شراب داخلش روی زمین ریخته. این نه تنها نشونه افراط و تفریطه بلکه نمایانگر از دست دادن کنترل و پتانسیل برای خود تخریبیه. فیگورهایی که اطراف شخصیت مرکزی خوابیدن به وضوح نشون دهنده حالت مستی و از دست دادن آگاهی که توی شعر هم توصیف شده. دومین اثر تابلوی با عنوان وحشت مربوط به سال 1346 خورشیدیه. وحشت عنوان قوی و تاثیرگذاره که ناراحتی و ترس رو ایجاد میکنه. نشون دهنده تمرکز بر وضعیت روانشناختی شخصیت، نه صرفاً به تصویر کشیدن یک صحنه ترسناک. شخصیت مرکزی یک مرده و شاید حتی یک خودنگار است، هنرمند باشه که درون قفس محصور شده و این میتونه نمادی از محدودیت‌ها و شاید اضطراب و کشمکش هایی باشه که دنیای درونی هنرمند رو آزار میده. رنگ سیاهی که مرد رو فرا گرفته نمادی از تاریکی و ناامیدیه. جالبه که این نیرو از داخل زندان به فرد حمله کرده و میتونه نشون دهنده این باشه که منبع ترس ممکنه درونی باشه. سومین اثر تابلو اعانه ملی مربوط به سال 1344 خورشیدیه. این نقاشی مفهومی کاملا اجتماعی داره. در اینجا زن فقیری به همراه کودکش رو داریم که در محیطی کاملا خالی نشستن و در حال فروش بلیط هایی هستن که روشون نوشته شده اعانه ملی. اینها همون بلیط های بخت آزمایی هن و این کار زن میتونه حاکی از احساس ناامیدی و واقعیت های خشن زندگیش باشه، در صورتی که میتونه این بلیط ها رو نگه داره و امیدوار باشه که ثروتی بادآورده و ناگهانی شرایط رو تغییر بده ترجیح میده اونا رو بفروشه و امرار معاش کنه و در واقع نقد رو به نسیه ترجیح میده. پس زمینه خالی و محیطی خاص جهانی بودن فقر و جستجوی ناامیدانه برای فرصت رو برجسته میکنه. این نقاشی میتونه نشون دهنده جایی باشه که مردم توی سیستمی گیر افتادن که امید کمی برای فرار از اون دارن. بلیط بخت آزمایی هم میتونه یک امید کاذب باشه، یک رویای زودگذر که توجه رو از واقعیت‌های سخت زندگی منحرف میکنه. بلیط‌های اعانه ملی در واقع همون لاتاری‌های امروزی بودن که در سال‌های 1340 تا 50 خورشیدی از طرف دولت در ایران به فروش می‌رسیدن. نمونه‌هایی از انواع بلیط‌ها و اخبار مربوط به اونها رو می‌بینید. ممنون که ما رو تا اینجا همراهی کردید. برای دیدن ویدیوهای بیشتر حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید.